در هیچ کجای جهان مظلومتر محرومتر از ما پیدا نمیشه. هنوز بعضی ها ویزا نگرفتن. این شرکت هایی که امروز و فردا میکنن، اینا نصف کاروانشون ویزاشون آمدن، نصفشون نیامدن. معلوم نیست تا کی ویزاها برسه. همه زائرها رفتن، زیارت کردن، برگشتن، آمدن، از امتیازات 40 استفاده کردن، ولی زائر کشور ما هنوز آواره و سرگردان است. هنوز معلوم نیست چی می شود. از مردم عراق ما گله نداریم، واقعا سپاسگزاریم. هیچ تبعیضی قائل نیست. از همون روز اول ویزاها رو دادن. فرق نمی کنه کدام کشور باشی، افغانستانی باشی، ایرانی باشی، ویزا رو دادن. ولی گله ما از برادران ایرانی ماست. من دیروز شنیدم، خدا کنه این خبر درست نباشه، شما هم ناامید نشید، گفتن 10,000 پاسپورت رو برگردانده. این انصاف است واقعا؟ این انسانیت است واقعا؟ گناه ما چیه؟ گناه ما اینه که برای رفتن به کربلا باید از کشور ایران عبور کنیم. اگه پول می داشتیم، به خدا اگه این مردم پول می داشت، این شرکت ها 3 پروند هواپیما را اجاره می گرفت، 2 روزه زائر ما را در کربلا در نجف انتقال می داد. ولی چی کنیم؟ محرومیم، پول نداریم، گردن کج، باید پشت سفارت ایران شب و روز بخوابیم، منتظر بمانیم. این گناه ماست. گناه دیگر ما هم اینه که صاحب نداریم. کسی نیست حق ما را بازخواست کند، کسی نیست یقش را بگیرد. مگر 40 کربلا مال یک کشور است؟ یک کشور فقط امتیازش رو بگیرد، از موکب مجانی استفاده کند، از موتر مجانی استفاده کند، از نان مجانی استفاده کند. نوبت که به ما میرسد امروز و فردا میکند، تعلل میکند، زائر ما برود برگردد امتیازات رو بگیرد، بعد به شما نوبت میرسد. خدا نگذرد از اونهایی که ما را محروم میکند. خدا نگذرد از اونایی که نمیگذارد ما این صحنه با شکوه را این روزا در 40 ببینیم، که وقت نوبت به ما میرسه که از این صحنه ها خبری نیست. غیر از زائرای افغانستانی شما دیگه زائر در کربلا نمیبینید، دیگه از پذیرایی خبری نیست. خدا از اینا نگذره که این همه در حق ما ظلم میکنه.